یک نژاد فرازمینی وجود دارد که چارلز هال آن را نژاد تال وایت یا همان بیگانگان سفید قد بلند نامیده است. چارلز هال فردی تحصیل کرده با مدرک کارشناسی ارشد در فیزیک هسته‌ای و ناظر سابق آب و هوا برای نیروی هوایی ایالات متحده آمریکا است. هال گفته است که با سن و نژاد بیگانه در تماس بوده است: تال وایت ها، خاکستری ها و نوردیک ها. او ادعا می کند که این تجربیات واقعی بوده و نیروی هوایی ایالات متحده واقعاً میزبان فرازمینی هایی بوده که با آنها در دهه 1950 توافق کرده بودند. آنها عمدتاً در انتقال فناوری با ارتش ایالات متحده آمریکا همکاری داشتند. او گفت که مقامات ایالات متحده همه چیز را ساکت نگه داشتند، زیرا مردم از نظر احساسی آمادگی پذیرش بیگانگان و زندگی فرازمینی ها را ندارند. او میگوید که تال وایت ها چیزی بیش از یک داستان خیالی هستند. سفیدپوست های قد بلند از نظر ظاهری انسان نما هستند. این نژاد از ستارگان نزدیک آرکتوروس می آیند. برخی بیش از 2.5 متر قد دارند و 800 سال عمر می کنند. تقریبا طول عمر آنها 10 برابر بیشتر از عمر ما است. آنها مانند ما پیر نمی شوند، اما در حدود 400 سال زمینی مرحله دوم رشد را پشت سر می گذارند و سپس در سن تقریبا 800 سالگی بر اثر نارسایی اندام می میرند. از آنجایی که در سیاره آنها روزها طولانی تر هستند، الگوهای خواب آنها نیز طولانی تر است. معمولا به اندازه 2 روز زمینی بیدار می مانند و سپس به همان میزان می خوابند. آنها چشمهای آبی بزرگی دارند، بینیهای کوچک و گوشهای کوچکی که به پوست سرشان فشرده شده و چسبیده است. شست آنها کوچک با 4 انگشت بلند و باریک است. همه آنها موهای نازک و بلوند صافی دارند. پوست آنها کاملا سفید مانند گچ است. به همین دلیل آنها را سفید قد بلند می نامند. آنها بر روی زمین کاملا متفاوت راه می روند، زیرا به کشش گرانشی قوی‌تری عادت کردند. آنها بسیار باهوش هستند و اطلاعات را چندین برابر سریعتر از انسان‌ها پردازش می کنند. استعدادهای فردی، توانایی‌های فکری و ویژگی‌های فیزیکی متفاوتی دارند. برخی معلم، برخی خلبان، برخی کارگر و برخی رهبر هستند. زبان آنها مانند پارس سگ یا جیک و آواز پرندگان است. شبیه هایروگلیف مصری می نویسند و انگلیسی را به راحتی یاد گرفتند و صحبت می کنند. برخی از آنها توانایی تقلید از انسانها را به خوبی انجام می دهند، به گونه‌ای که اگر آنها از طریق تلفن با شما صحبت کنند، شما نمی توانید آن را تشخیص دهید که آیا آنها انسان هستند و یا تال وایت. آنها همچنین از دستگاهی بهره میبرند که به وسیله آن میتوانند به گونه‌ای گفتار خود را پخش کنند که انسان آن را توسط ذهن خود بشنود، اما فقط در یک بعد و مسافت کوتاه چند متری کار میکند. این دستگاه مانند یک مترجم زبان نیز کار میکند. هال گهگاه میتوانست صدای سفیدپوست‌های قد بلند را بشنود که با یکدیگر صحبت میکنند. او گفته است که انگار آنها انگلیسی صحبت میکنند. آنها دوست دارند تولید مثل کنند. فرزندانشان که بسیار کوتاه‌تر از آنها هستند، بازیگوش، پر انرژی و کنجکاو هستند. بزرگسال‌های آنها یک سلاح مداد مانند تمرین می‌کنند که می‌تواند انسان را بیهوش کند، بکشد، بی حرکت کند و یا هیپنوتیزم کند. همچنین می‌تواند باعث ایجاد درد شدید شود و اغلب از آن برای تنبیه افراد استفاده می‌کند. اگرچه فناوری آنها در این زمان کاملا فراتر از ما است، اما شواهد نشان می‌دهد که در معیارهای دیگری مانند خرد، هوش، اخلاق آنها ممکن است کاملا با ما قابل مقایسه باشند. خاطرات هال از حاصل یک تخیل بیش از حد فعال یا توهمات ناشی از مواد مخدر نیست، بلکه حاصل تجربیات شخصی و تماس‌های واقعی چهره به چهره با سفیدپوست‌های قد بلند است که در نلیس از سال 1965 تا 1967 مستقر بودند. به گفته هال که ادعا می‌کند با سفیدپوست‌های قد بلند ارتباط برقرار کرده است، آنها بسیار واقعی، بسیار پیچیده و بخشی از جامعه‌ای هستند که در پایگاه نیروی هوایی نلیس
که یک مجتمع نظامی بسیار مخفی در حدود 5000 مایل مربع است که یک منطقه پرواز ممنوع در صحرای جنوبی و مرکزی نوادا محسوب می شود، مشغول به فعالیت هستند. به گفته هال، نلیس بسیار مخفی است و توسط پلیس نظامی محافظت می شود. به گفته او تلاش برای ورود و تلاش برای یافتن محل تالوایت ها که زیر تپه های شنی در سنگرهای بتونی و فولادی زندگی می کنند مانند خودکشی است. او میگوید که تنها شدن در بیابان با فردی بسیار متفاوت و پیشرفته تر از ما تجربه وحشتناکی بوده است که او داشته است. او در ادامه میگوید ابتدا فکر میکردم دارم دیوانه میشوم، اما با گذشت زمان یاد گرفتم که چگونه ارتباط برقرار کنم و چگونه به آنها نزدیک شوم. یاد گرفتم هرگز سعی نکنم آنها را مجبور به انجام کاری کنم. سیستم عصبی آنها بسیار سریع عمل می کند و بسیار محافظه‌کار هستند و به نیات ما بسیار مشکوک هستند. هال گفت که در طول 2 سال در کنار آنها بودن توانسته است اطلاعات کمی در مورد منشأ تالوایت ها کسب کند، اما متوجه شده که آنها ممکن است از نزدیک ستاره آرکتوریوس در فاصله 36 سال نوری از ما آمده باشند. هال 3 نوع فضاپیمای مختلف آنها را دیده است که از نظر اندازه متفاوت بودند. یک فضاپیمای کوچک پیشاهنگی با انرژی هسته‌ای و یک فضاپیمای بزرگ بین ستاره‌ای که می‌توانست سریعتر از سرعت نور حرکت کند. این کشتی سیاه بزرگ تقریباً 22 متر ارتفاع و 110 متر طول داشته است. هال گفت که فناوری سفینه کوچک با ارتش به اشتراک گذاشته شده است، اما فضاپیما همچنان یک راز باقی مانده است. او گفت ژنرال‌های آمریکایی برای حفظ روابط خوب با تالوایت‌ها برای به دست آوردن فناوری آنها هر کاری می‌کنند. مبادله بین آنها بر اساس آنچه برای سفیدپوستان قد بلند مفید است انجام شده و آنها گاهی اوقات در جلسات طبقه بندی شده شرکت می‌کنند و به توسعه فناوری کمک می‌کنند. هال گفت که ارتش قطعاً هر نوع غذایی را که سفیدهای قد بلند خواسته بودند تأمین می‌کرد، اما او متوجه شد که آنها کیسه‌های آماده شده ای را حمل می‌کنند که شبیه پودینگ قارچ است. هال حدس می‌زند که آنها گیاهخوار هستند، زیرا متوجه شد که آنها در مناسبت‌های مختلف دانه جمع می‌کنند. اما جالب‌ترین خبر درباره سفیدهای قد بلند یا همان تالوایت‌ها می‌تواند خبر خبرگزاری فارس باشد که توسط العربیه هم بازنشر شد. در این خبر که در وبسایت العربیه آمده بود گفته شده است که ایران میگوید بیگانگان فضایی سفید بلند آمریکا را کنترل می‌کنند. العربیه به نقل از خبرگزاری فارس این گونه موضوع را شرح می‌دهد که خبرگزاری دولتی ایران میگوید ادوارد اسنودن ارتباط آمریکا با فرازمینی‌ها را فاش کرده است. سرویس خبری انگلیسی خبرگزاری فارس ایران در گزارشی مدعی شد که سیاست داخلی و بین‌المللی ایالات متحده از سال 1945 توسط برنامه اطلاعاتی بیگانگان هدایت می شود. استناد خبرگزاری فارس به افشاگری‌های متخصص کامپیوتر آمریکایی ادوارد اسنودن است. اسناد افشا شده توسط ادوارد اسنودن، افشاگر NSA آژانس امنیت ملی، به طور قطعی ثابت می‌کند که ایالات متحده آمریکا توسط نژادی از بیگانگان فضایی قد بلند و سفید پوست اداره می‌شود که همچنین به ظهور آلمان‌های نازی در دهه 1930 کمک کردند. به گزارش فارس، اسنودن با گلن گرینوالد، ستون نویس روزنامه گاردین، تماس گرفته است و به او گفته است که در واقع 2 دولت در ایالات متحده وجود دارند. یکی که انتخاب شده است و دیگری دولت مخفی که در تاریکی حکومت می‌کند. اسنودن که به روسیه پناهنده شده است، اسناد را فاش کرده مبنی بر اینکه نژادی از فرازمینی به نام تالوایت‌ها وارد زمین شدند و به آلمان‌ها در ساخت ناوگانی از زیردریایی‌های پیشرفته در دهه 1930 کمک کردند و سپس در سال 1954 با رئیس جمهور آیزنهاور ملاقات کردند و دولت مخفی حاکم بر آمریکا را ایجاد کردند. نگران کننده تر از همه این گزارش FSB سرویس امنیت فدرال روسیه است که هشدار می‌دهد که دستور کار تالوایت‌ها
که توسط دولت مخفی حاکم بر ایالات متحده اجرا می شود، خواستار ایجاد یک سیستم نظارت الکترونیکی جهانی به منظور پنهان کردن تمام اطلاعات واقعی درباره حضور آنها در اینجا است. زمین در حال ورود به مرحله‌ای است که یکی از اسناد اسنودن آن را مرحله نهایی یا طرح نهایی برای همسانسازی کامل و حکومت جهانی می‌نامد. او در آن زمان گفته بود که در همین حال دولت ایالات متحده آمریکا درگیر یک جنگ قدرت فاجعه آمیز بین رئیس جمهور اوباما که ریاست دولت سایه بیگانه را بر عهده دارد و برخی از نیروهای ناشناخته است که مخالف اتحاد ایالات متحده و این نژاد از بیگانگان هستند. این گزارش نتیجه گیری می کند که بیش از همه ترس سیاستگزاران و مقامات روسی این است که اتحاد دولت مخفی و تالوایت ها که توسط اوباما اداره می شود خودشان را با یک قدرت بیگانه و فرازمینی دیگر همسو کرده باشند. این خبرگزاری افزود که افشاگری های اسنودن توسط وزیر دفاع سابق کانادا پول هیلر تایید شده است. وزیر دفاع کانادا در دهه 1960 که اکنون یک فعال در زمینه یوفو محسوب می شود گفته است که این اطلاعات کاملا محرمانه است به گونه‌ای که دولت‌ها درباره آن صحبت نمی‌کنند. اما اگر به صحبت‌های افشاگران گوش کنید متوجه می‌شوید که چیزهای زیادی وجود دارد. او گفت که 80% از گزارش‌های یوفوهایی که توسط وزارت دفاع کانادا در دوران ریاست او تحلیل شده بود واقعی نبودند، اما برای 15 یا 20% از آنها هیچ توضیحی وجود نداشت و اشیاء پرنده واقعا ناشناسی وجود داشتند. در کتاب نژادهای فرازمینی نوشته شده است که بیش از یک نژاد در ماه عملیات انجام می‌دهند. نژاد اصلی که در ماه فعال است نژاد ایندیگوت است که معروف به تالوایت ها هستند. بسیاری از انسان‌های ربوده شده توسط ایندیگوت ها در آنجا هستند. آنها یا به عنوان برده برای استخراج معادن و یا به عنوان برده هایی که جان و مریم نامیده میشوند فعال هستند که البته نام رسمی آنها دانشجویان M است. دانشجویان M ربوده شدگانی هستند که سطح بالاتری از هوش را نشان میدهند و مایل هستند و یا مجبور میشوند که در برنامه‌ها فعالیت کنند. تخمین زده می شود که از هر 10 انسان ربوده شده 4 نفر به دانشجوی M تبدیل می شوند. 60% بقیه برده ها محسوب می شوند. برخی از آن بردگان در سیارات دیگر کار می کنند. دانشجویان M بعد از آموزش به زمین باز می گردند تا برای به عهده گرفتن نقش های رهبری در جامعه انسانی آماده شوند. این کتاب این گونه نژاد ایندیگوت ها یا همون تالوایت ها را توصیف کرده است. این نژاد دارای چندین پایگاه بر روی ماه و داخل ماه است، جایی که آنها مواد ناشناخته را استخراج می کنند. از بردگان برای انجام بیشتر کارهای خود استفاده می کنند. از این بردگان بسیار خوب مراقبت می شود و ایندیگوت ها آنها را ضروری می دانند. عملیات آنها در ماه و روی ماه بسیار محرمانه است. آنها تقریباً با مقامات عالی رتبه دولت‌های ایالات متحده، چین و روسیه در تماس هستند. آنها توانایی تغییر شکل و تبدیل شدن به یک انسان تقریباً کامل را دارند. آنها همچنین به عنوان مردان سیاه‌پوش شناخته می‌شوند، زیرا هنگام انجام عملیات‌های ویژه بر روی زمین از لباس‌های تیره مخصوص برای محافظت از پوست خود استفاده می‌کنند. اما دیدگاه دیگری هم نسبت به تالوایت‌ها وجود دارد. بعضی از محققان می‌گویند که این نژاد نیز توسط آنوناکی‌ها به وجود آمده است. تلاش آنها برای رهایی از دست آنوناکی‌ها همیشه برای آنها به فاجعه ختم شده است. آنها می‌گویند که این نژاد هنوز هم تحت سلطه آنوناکی‌ها است. از آنجایی که تعداد زیادی از آنها در آخرین تلاش برای پایان دادن سلطه آنوناکی‌ها جان خود را از دست دادند، بنابراین آنها برای پایان دادن به این بردگی به دنبال اتحاد با انسان‌ها هستند.